افغانستان کشوری که پس از تحول سیاسی پسین نگرانی‌های از نقض حقوق بشری بیشتر شده است. امارت اسلامی خود را همواره متعهد به رعایت حقوق بشر می‌داند، اما پس از مسلط شدن دوباره امارت اسلامی در کشور بیشترین فرمانها در مورد حقوق بانوان صادر شد که واکنش‌های نیز در داخل و بیرون از افغانستان به دنبال داشت. در حال حاضر دختران بالاتر از صنف ششم از رفتن به مکتب‌ها و بانوان هم از رفتن به کار ممنوع شده است. در حال حاضر دختران بالاتر از صنف ششم از رفتن به مکتب‌ها و بانوان هم از کار محروم هستند. در تازه‌ترین مورد هم پوشش اجباری ماسک بر مجریان زن در تلویزیون‌ها از درشترین موردهایی است که این روزها بر بانوان تحمیل می‌شود. سازمان حقوق بشر که خود را مدافع حقوق بشر می‌داند، تا حال چه کار را انجام داده است؟ دستاوردهای پسین سازمان حقوق بشری چیست؟ آیا تنها اظهار نگرانی کافی است؟ به خاطر چی گزارشگر ویژه تعیین شده است؟ و همچنان گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد در سفر 11 روزه‌اش در افغانستان چه چیزی را مورد ارزیابی قرار داده است؟ برای بحث روی این پرسش‌ها و پرسش‌های مرتبط با آن گفتگوی دارم با آقای ریچارد بennett، گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد در مورد وضعیت حقوق بشری در افغانستان. آقای بennett، تشکر از این که وقتتان را در اختیار ما قرار دادید تا شما را داشته باشیم. به عنوان پرسش نخست، شما در جریان سفرتان به افغانستان با مقام‌های ارشد امارت اسلامی دیدار و گفتگو کردید. بیشتر روی کدام موضوعها بحث کردید؟ ما در این دیدارها در مورد موضوعات مختلف گفتگو کردیم. نخست از همه در مورد وضعیت حقوق زنان در هر نشست صحبت کردیم. من با مقام‌های ارشد حاکمان کنونی و شمار دیگری از جمله زنان، فعالان حقوق بشر، خبرنگاران، دادستان‌ها و گروه‌های مختلفی از زنان، به ویژه زنان تجارت پیشه دیدار و گفتگو کردیم. من همچنان تلاش کردم از وضعیت زندگی مردم هم دیداری داشته باشم. همچنان به مسجد سیلیکون در مزار شریف، مکتب و از زندان هم دیدن کردم. تلاش کردم یک درک از جامعه داشته باشم. در نخستین سفرتان به افغانستان وضعیت حقوق بشری را چگونه یافتید؟ من در اینجا با شماری از مقام‌های جامعه بین‌المللی هم مشورت‌هایی داشتم، مانند سازمان ملل، برخی نهادهای غیر دولتی بین‌المللی و دیپلمات‌های متعدد از کشورهای مختلف. افغانستان با چالش‌های متعدد حقوق بشری مواجه است. تلاش کردم که یک ارزیابی کلی از وضعیت در افغانستان داشته باشم. من از حاکمان جدید می‌خواهم بر چالش‌های حقوق بشری در برابر مردم اعتراف کنند و خلأ را از حرف و عمل دور کنند. اداره حاکم از اعتراف به اندازه سوء استفاده ها که به نام آنها انجام می شود و مسئولیت برای رسیدگی به آنها و محافظت از همه شهروندان ناکام بوده است. در حالی که دولت ها مسئولیت حفاظت از همه شهروندان به شمول کودکان، اقلیت های قومی و مذهبی، اقوام و سایر شهروندان را دارد، من نسبت به بدتر شدن وضعیت حقوق بشر در افغانستان به شدت نگران هستم. من تلاش می کنم از طریق آنلاین با شما بیشتر کار کنم. امیدوارم باز هم بتوانیم یک جا با همکارانمان از افغانستان دیدن کنیم. آیا در مورد حقوق زنان، بازگشایی مکتب‌های دخترانه و برگشت زنان به کار کدام پیام مثبت دریافت کردید؟ من پیام‌هایی از آنها دریافت کردم که آنها به زودی تصمیمشان در مورد بازگشایی مکتب‌ها را اعلام خواهند کرد، اما من هیچ تاریخ مشخصی در این مورد دریافت نکردم. من فکر می‌کنم مهم نیست که بگوییم مکتب‌ها به زودی باز می‌شود، اما مهمتر این است که بگوییم که چه زمانی این مکتب‌ها و تحت چه شرایطی باز می‌شوند. وعده هایی که برای شما داده شد چقدر به شما امیدوار کننده است؟ تفاوت‌های زیادی میان این که مردم چی میگویند و چگونه عمل میکنند وجود دارد. مثلا من جایگاه خود را میدانم. من یک شخص هستم که در راستای حقوق بشر کار میکنم. برخی ها بعضی وقتها با یک چیز موافقند و بعضی وقتها هم مخالف. به ویژه این که باید تایید و یا نظارت در میان باشد. ما همیشه نیاز داریم که مسائل را با چشم خود ببینیم و دریابیم که وضعیت از چه قرار است. این چیزی است که ما می توانیم در هر جا و هر کشوری به کار ببریم.
از این رو ما باید برای نظارت از وضعیت حقوق بشر به یک فضای باز دسترسی داشته باشیم. از این رو حذف کمیسیون مستقل حقوق بشر یک عقب‌گرد است. این روزها موضوع اجباری شدن پوشیدن صورت گویندگان زن در تلویزیون‌های افغانستان انتقادهای زیاد را برانگیخته است. نگرانی شما در این زمینه چیست؟ Well, I think I've said before that I was told همان گونه که پیشتر گفتم، مقام‌های کنونی به ما گفتند که آنها قوانین حقوق بشر بین‌المللی را می‌پذیرند و به آن احترام دارند و یکی از اینها از بین بردن تبعیض در برابر زنان است. آنها باید به تمام قوانین بین‌المللی که افغانستان آنها را به رسمیت شناخته احترام بگذارند و هیچ تبعیض قائل نشوند. موضوع دوم این است که با احترام به دین اسلام، این یک انتخاب است تا اجبار، یعنی هر زن و مرد حق انتخاب در زندگیش را دارد. بعضی وقتها من میخواهم ماسک بپوشم به خاطر کووید. این انتخاب من است. to Islam, it is a matter of choice. از دیدگاه شما آیا آزادی بیان در افغانستان در معرض خطر قرار دارد؟ I've said in my statement, and I've said several times before, من پیش از این هم در صحبت‌هایم گفتم که آزادی بیان و اطلاعات در هر جامعه آزاد یک چیز مهم و حیاتی است. جامعه آزاد که به حقوق بشر احترام می‌کند، موضوع آزادی بیان در آن یک چیز مهم است. اولین چیز مهم که من به عنوان گزارشگر ویژه حقوق بشر به صورت علنی انجام دادم این است که من وقتی در اول می به صورت رسمی به این مقام گماشته شدم، یک بیانیه ویدیویی در مورد روز بین‌المللی مطبوعات در افغانستان دادم. as the special rapporteur, نقش جامعه جهانی به ویژه سازمان ملل در مورد دفاع از آزادی بیان و آزادی رسانه‌ها در افغانستان چیست؟ the UN do. I think it is already doing, it is already supporting. در همکاری با یونسکو و یوناما ما از قبل هم از آزادی بیان در افغانستان پشتیبانی می‌کردیم و به پشتیبانی از آن ادامه می‌دهیم. برای شخص خودم پشتیبانی از آزادی رسانه‌ها و آزادی بیان یک اولویت بسیار بالا است. به خاطر که نقش خودم این است که باید حقوق بشر را تقویت کنم و وظیفه رسمی من است که در همکاری با نهادهای بین‌المللی بتوانم قوانین حقوق بشری را که از سوی افغانستان به رسمیت شناخته اجرایی کنم و همچنان به جامعه مدنی افغانستان کمک و مشوره بدهم. من اینها را در کنار پشتیبانی و دفاع از حقوق زنان به عنوان بخش‌های اصلی از کار خود می‌دانم. So I see this as a core part of my work, along with promoting and protecting the rights of women. تشکر از شما آقای ریچارد بennett، گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد وضعیت حقوق بشری در افغانستان. ممنون از این که برایمان وقت دادید. از شما هم که در این وضعیت به کارتان ادامه می دهید.